سلام درود به شما عزیزان، هر کجا که هستید، هر کجای ایران، هر کجای جهان. از خبرهای مربوط به ایران که در رأس خبرهای بسیار بوده، یعنی خبرهایی در همین آمریکا در ارتباط با ایران در رأس این خبرها بوده، دیداری است که نیویورک تایمز گزارش کرده بین ایلان ماسک و امیر سعید ایروانی، نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل متحد. در یک جای نامشخص نیویورک تایمز گفته که اینا دیدار کردن، مواردی هم از صحبت ها رد و بدل کردن و اینها. صحبت من درباره چگونگی این دیدار کجا بوده و کنجکاوی های از این در این مسیر نیستش که نه میشه تایید کرد نه تکذیب کرد. هر دو طرف صحبت تایید کننده ای در این مورد نگفتن. مسئولان جمهوری اسلامی هم از رسانه های به اصطلاح ولایت مدار و یکم بیشتر ولایت مدارتر، اینها همه یا تکذیب کردن یا تایید کردن یا دوباره همون کارهایی که انتظار میرفت یا دست کم من انتظار داشتم که شروع کنن که بله این نشونه عجز ترامپ و آمریکا هست و اینها که خواستار مذاکره با ما شده و که البته گفته شده بود که ایلان ماسک خواسته یه همچین مذاکراتی انجام بشه. خبرهای دیگه هم بود که جمهوری اسلامی خواسته. حالا به هر حال همه این بلبشویی که هست، ایلان ماسک میدونیم نقش خیلی اساسی داشت در حمایت از ترامپ و به رئیس جمهوری رسیدن او. خیلی صاف و پوسکنده و با قدرت تمام و صراحت کم سابقه ای آمد و کنار ترامپ ایستاد و این بسیار نکته قابل تأملی هست که به هر حال یک زمانی کمپانی های نفتی بودن که تعیین کننده بودن در عرصه سیاسی آمریکا، هنوز هم هستن نه اینکه نباشن، و بعد کمپانی های دیگری اومد، تاجران عمده بدبستون های با چین و جاهای دیگه، و الان اصلا تکنولوژی پیشرفته تری هست، تکنولوژی پیشرفته است و که ایلان ماسک رو نمایندگی میکنه و به هر حال این از این زاویه هم قابل تأمل هست که چگونه است که کسی مانند ایلان ماسک از صنایع خودروسازی برقی میاد و چنین اهمیتی پیدا میکنه و نقشی در عرصه سیاسی آمریکا و به همین دلیل هم دشمنان بسیار داره آقای ایلان ماسک. از این موضوعات که بگذاریم میرسیم به همون داستان مذاکرات. ببینید یک نکته اساسی وجود داره در مورد حکومت ایران. اینو من بارها گفتم، کم و بیش مورد توجه بسیاری از بینندگان برنامه‌های من قرار گرفته، چه در تفسیر خبر چه در اینجا یوتیوب، که حکومت انقلابی ایران، به گفته خودشون حکومت اسلامی ایران، جمهوری اسلامی که اصل همه اینها حکومت فقیه هست، یک حکومت مشابه هیچ حکومتی در طول تاریخ نیست. یعنی از زمان افلاطون و همه اینها گرفتیم، مصر باستان، ایران باستان و قبایل عرب، از هر نقطه‌ای که شروع کنین چون این حکومتی رو شما سراغ نخواهید گرفت. اگه حوصله کردید و برید تاریخ تمدن ویل دورانت رو بخونید، تمام جلدهاشو میبینید که خیر، حکومت خلیفه های اسلامی داشتیم، امپراتور هر نوع بگید، پادشاهی، جمهوری، همه رقم، در قرن 20 اینها مستبد، دموکرات و همه اینها بوده. آره، ولی یک حکومتی اختراع شد در ایران که حتی شبیه قدرت کشیش ها در قرون وسطا نبود. اونها قدرتی داشتن ولی قدرتشون به هر حال قدرت اول کشور نبود. به هر حال پادشاهانی حکومت میکردن و در جاهای خوب یه قدرتی داشتن، باز شبیه این نه. یعنی خود کشیش ها مسئول اول و آخر خیلی موضوعات بودن که بمانند. اینها یک حکومتی است که یک سرش گفتم به آسمان ناپیداست، یک سرش هم به صندوق های رای. ولی فقیه داره، نماینده بلافاصله خداوند و امام زمان بر زمین، و به اصطلاح صندوق های رای دیگه برای چی میخواید؟
شما اگر کوچکترین انتقادی از ولی فقیه میشه، این در واقع انتقاد از خداونده و محاربه با خدا شناخته میشه، این خب دیگه چه لزومی به رئیس جمهور دارید که اینا رو البته رو دستشون مونده. من نمیخوام حالا برگردم به گفته‌های پیشین. بنابراین آنچه که میخوام نتیجه بگیرم، یک حکومتی در ایران هست که شما نمیتونید تعریفش کنید، مثل عربستان، مثل کره شمالی، مثل فرانسه، محتواشون به کنار. این حکومت بسیار کودن هم هست، باز اهانت نیست، تجربه 45-60 ساله نشون داده که ابتدایی ترین اصول رو هنوز نتونستن یاد بگیرن. از روز نخست یک رسالتی برای خودشون قائل شدن که زیر اون رسالت له و لورده شدن، سرگیجه گرفتن. شما با کره شمالی ترامپ پا میشه میره مذاکراتی میکنه، یا به نتیجه میرسه یا به نتیجه نمیرسه. شما با این حکومت این رو دریافتن، یعنی به روشنی دریافتن در اینجا در واشنگتن که شما دست کم در تیم ترامپ این بسیار روشنه. برای تیم ترامپ این روشنه که شما همین ترامپی که اهل مذاکره است، اهل بدبستونه، به گمان خیلی ها گفتن تاجر و بدبستون هست و اینا. حتی ممکنه که برن بشینن، فرض کنین اگر هم درست نشناخته باشن، با جمهوری اسلامی، با نمایندگانی، با همین ایرانی و بقیه مذاکراتی انجام بده مثل دوره‌های قبل که این کارا رو کردن، اما به نتیجه‌ای نخواهد رسید. چرا؟ چون قدرت تصمیم گیری بلافاصله و یکسره وجود نداره. تا زمانی که خمینی بود این وجود داشت، و چون یک مثل این حکومت، این مثال بزنم از این عروسک های یخی هست که میسازن، تا یک ساعاتی به هر حال میشه حفظش کرد، بعضا هستن که طولانی تر، ولی به مرور آب میشه بعد از اون ساعات. و این حکومت هم همینطور شد. بعد از خمینی رو به آب رفتگی کرد و کم کم آب شد. الان میبینین قدرت دست که هست؟ خامنه ای؟ نه لزوما همه قدرت. سپاه پاسداران؟ نه لزوما همه قدرت. حوزه های علمیه، بسیجی ها، مجموعی از اینها پراکندگی است. بنابراین شما مذاکره کردن با یه همچین مجموعه‌ای، حتی با خود خامنه‌ای که بشینید و مذاکره بکنید، تضمینی نخواهید داشت که پس فردا، یه هفته، 2 هفته، 1 ماه بعد آنچه را که تعهد شده همچنان به قوت اجرایی خودش باقی هست. این رو نخواهید داشت و اینو همه میدونن. ایرانی ها خب قبل از هر کسی اینو میدونن. یعنی به همین دلیل هست شما دیدید دیگه، نمونهش محمد جواد ظریف مذاکراتی کردن، حتی با هم فالوده خوردن با آقای جانکری و بقیه و اینها. من وارد این داستان نمیخوام بشم، ولی به اشاره کوتاهی میکنم که اینکه این حکومت رو بر سر کار آوردن، همه عواملی که بر سر کار آوردن، بازجیهای لشکری مردم انقلابی زمان 57 برای همین هدفها به وجود آوردن، اما پیش بینی نکرده بودن که روزگاری کار به اینجا بکشه. و الان حکومتی در ایران بر سر کاره که آقای ایلان ماسک، میگم هم حتی اگه نشسته باشه، مذاکره کرده باشه، پای موضوعی رو هم امضا گذاشته باشه که چنین نیست قطعا، ولی با این حکومت خواهند دید که 1-2 ماه بعد چه خواهد شد. و این حکومت بسیار مستعصل هست، یعنی اینکه هم به استیصال و درماندگی رسیده، با تارهایی که تنیده خودش درش گرفتار شده، در طریق تارهایی از طریق حماس، پیامدهای عملیات
حماس، عملیات تروریستی حماس، حمله به اسرائیل همینطور، روی خوشی نداشتن نسبت به این حکومت در منطقه همینطور و در ارتباط با آمریکا هم همینطور، تارهایی که تنیده خودش درش گرفتار شد و نیازمند. و از اون سو مردمان ناراضی که گفتن نداره، مسائلی که هست و هرچی که هست و طی این سالها نشون دادن مردم و این وقوف هست، این آگاهی هست، این اشراف هست در همین واشنگتن کنونی، به خصوص در تیم ترامپ، که شما با یک حکومت منظم و تعریف پذیر حتی مثل کره شمالی طرف نیستید. حتی من در همون منطقه مثال بزنم دیگه، حکومت مستبد بشار الاسد، برای شما میتونید تعریفش کنید، یه وزیر خارجه داره، اسد هم اگر دستوری داره هر چیزی که داره اون وزیر خارجه اجرا میکنه یا نمیکنه، بهش میگه انجام بده یا نده، ولی تکلیف روشنه. شما منابع تصمیم گیری در مورد سیاست خارجی یکی دوتا نیست و خود علی خامنه‌ای از نظر روانشناسی هدفش مسائل و مشکلات مردم ایران نیست که در سیاست خارجی به سمتی بره که این مسائل مشکلات کم بشه، تحریم ها کم بشه و فشارهای اقتصادی دیگه کم بشه. گویا این که اگه کم هم بشه، برداشته بشه تحریم ها، وضع مردم چندان تغییر نخواهد کرد. و چون مسئلهش مردم ایران نیست و چون مشاورینش مثل علی اکبر ولایتی گفته مثل از یمنی ها یاد بگیرین، یک لنگ میبندن و یک نون خشک و مبارزه دارن با امپریالیسم میکنن، این است که تمام این گروه های اطراف آتش نامقدس جمهوری اسلامی رو همه رو میخواد راضی نگه داره. به این دلیله که سرچشمه اون که قرار مثلا گفته میشه حرف اول و آخر رو میزنه، امروز چیزی رو خواهد گفت، فردا چیز دیگری. امروز از کسی حمایت میکنه، فردا چوبلای چرخ همون کس میذاره، چون مسئلهش ایران نیست. هیچ کدوم از اینا به طور عمده مسئلهشون ایران نیست، من بحثی در اون ندارم، ولی دارم این تفاوت بین خامنه‌ای و خمینی رو بهش اشاره بکنم که خمینی مسئلهش ایران نبود، اسلام بود. روایت خودش، هر روایتی، ما برای اسلام انقلاب کردیم، حرفای خمینی رو نمیخوام بازگو کنم، ولی یک وضعیتی داشت، مشروعیتی پیدا کرده بود از 500 سال غر زدن و وراجی و مخالفخانی آخوند شیعه و بعد انقلابیون چپ و راست و حمایت کارتر و دیگران و کشورهای عرب و یه بفهمی نفهمی اسرائیل و همه اینا، بالاخره آوردنشون بالا نشوندنش. بالای حرفش هم کسی نمیتونه حرف بزنه. یه مش آخوندم تا هنوز آخوند روزخانی بودن که بالای حرفش نمیتونه حرف بزنن. یادتون هست دیگه مکفارلین و اینا رفته بودن ایران، یه چند تا آخوند تو مجلس حرفایی زدن، آقا فکر کردن خمینی نمیدونه، بهشون گفت خفه و خفه شد. الان فرق میکنه، الان علی خامنه‌ای مستأصل‌ترین هست در میون همه مسئولان جمهوری اسلامی، از رهبران سپاه تا بقیه، چون اونها هم صبح که پا میشه مسئول این نیستش که همه رو راضی نگه داره، همه گردانندگان حکومت و ملت رو بذارید کنار از نظر اینا. این باید این کارو بکنه و بنابراین یک جای سفتی نایستاده و این رو میدونن، اینو میدونن. شما آدم هوشمندی مانند ایلان ماسک آیا توقع دارید همچین موضوعاتی رو ندونه؟ قطعا میدونه، قطعا میدونه. و اگر هم بنابر سیاستی، اگر و باز هم اگر ملاقاتی انجام شده باشه، برای هدفهای دیگه است و دلایل دیگه ای داره.
هر چه که هست. ولی اون چی که هست و واقعیت داره اینه که مشکل جمهوری اسلامی و مشکل آمریکا و جمهوری اسلامی ممکنه از روی کار بودن این حکومت بهره‌هایی برده یا کم و بیش بعضی از بخش‌های آمریکا سودهایی ببرند، اما این رابطه به سرانجام نخواهد رسید. حرفی است که من بیش از 30 سال پیش گفتم، باز هم برش تأکید میکنم که تا حکومتی تعریف پذیر بر سر کار نباشه در ایران، فارغ حتی از محتواش هر چی که باشه، حکومتی مسئول دست کم در برابر داد و ستدهای بین المللی، تا این چنین حکومتی در ایران بر سر کار نباشه، هیچ مذاکره آمریکا با حکومت جمهوری اسلامی در هیچ دوره‌ای به نتیجه نخواهد رسید. به قول روان شاد پدرم این خط، این نشون، اینم یکی میونش کشیده. حالا اگر حکومت آمد بر سر کار که علاوه بر به رعایت و به عرصه بین المللی رو میشناسه و رعایت میکنه اون چرا که بر این عرصه حاکم هست، علاوه بر اون مصالح ملت ایران در درجه اول هست براش، فبها. اون موقع است که سیاست خارجی ایران هم فعالتر، روشنتر، قابل اعتمادتر عمل خواهد کرد. و این موضوع رو من در آستین رویدادهای ایران، منطقه و جهان میبینم. چشماندازی از ایرانی در خدمت مردم ایران با همزیستی سازنده با دولت‌ها و کشورها و ملت‌های دیگه خواهد رسید، بی تردید.